سلام، من پوریا هستم، عضو سابق تیم ملی تیراندازی با کمان توی ایران و در حال حاضر توی کشور هلند زندگی میکنم و عضو تیم ملی این کشور هستم. در مورد یه موضوعی میخوام امروز صحبت بکنم باهاتون که مربوط میشه به ورزش تخصصی من و تیر و کمان. توی واقعه کربلا که توی 1400 سال پیش اتفاق افتاده، مبلغین دین یه سری روایت هایی رو دارن از روزی که توی دشت کربلا امام حسین تقاضای آب میکنه برای کودک شیرخوارش که حضرت علی اصغر 6 ماهه باشه. طبق روایات و داستان‌هایی که در مورد این موضوع گفته شده میگن که امام حسین رو میکنه به لشکر یزید و میاد ازشون درخواست آب میکنه و توی این حین یکی از تیراندازای لشکر یزید که به اسم هرمله بوده میاد تیری رو میندازه و این تیر اصابت میکنه به گلوی حضرت علی اصغر. حالا من توی این ویدیو دقیق میخوام این موضوع رو یه جورایی آسیب شناسیش بکنم و دقیق بهتون توضیح بدم که آیا این روایتی که دارن میگن میتونه حقیقت داشته باشه یا نه. اول از همه باید به این موضوع بپردازیم که این کمون چقدر قدرت داره و تو چه فاصله برد مفیدش هست. کمونای سنتی که توی زمانهای قدیم استفاده می شده خب قطعاً برد مفید کمتری داشته به خاطر اینکه یه سیستم و مکانیک خیلی ساده تری رو داشته. حالا من روی این کمون بهتون توضیح میدم که این الان یه کمون المپیکی هست و میشه گفتش که با آخرین تکنولوژی روز جهان ساخته شده و ضمناً اینم بگم که هر کشوری تکنولوژی ساخت این کمان ها رو نداره و بهترین کشور آمریکا هستش و همینطور برای ساخت تیر، چون تیرش هم یه ساختار خیلی پیچیده‌ای داره و از تکنولوژی ساخت تیر که استفاده میکنن از همین تکنولوژی برای ساخت موشک‌هایی که به فضا پرتاب میشه یعنی استفاده میکنن. این کمونای المپیکی اگر پونداژش تقریبا هلوش 46 پوند باشه، یعنی اون میزان فشاری که پشت تیر میذاره، اگر توی فاصله 70 متر قرار بگیرید، چون مسافتی که مسابقات المپیکی برگزار میشه برای این کمون که کمون ریکرو هست 70 متره، این مسافت با این پونداژ که 46 پوند باشه، حالا مثلا این کمون الان 46 پوند قدرتشه، تقریبا یه هلوش 1.2 ثانیه طول میکشه که از زمانی که شما در واقع تیر رو رها میکنید تا زمانی که توی فاصله 70 متری تیر بخوره، این زمانیه که تیم باید بشه. حالا 100% قدرت و برد مفید کمونای سنتی خیلی کمتر از این کموناییه که با تکنولوژی روز دنیا داره ساخته میشه و اگر تصور بکنیم که امام حسین توی فاصله 70 متری از لشکریان یزید که حالا میگن 30,000 نفر بودن قرار گرفته باشه، احتمال این که اون تیری که هرمله در واقع شلیک کرده به سمت گلوی حضرت علی اصغر که 6 ماهه بوده و اساساً یه بچه 6 ماهه اصلا گردنی نداره، یعنی گلویی نداره و میگن که این تیر 3 شعبه بوده و جالبه که توی سریال مختار این تیر 3 شعبه رو به 3 شاخه، یعنی سر تیر 3 تا شاخه داره که حالا من توی تصویر میذارم که شما هم ببینید اگر ندیده بودید قبلا، ولی در صورتی که این اصلا یه تعریف اشتباهیه. تیر 3 شعبه اصطلاحاً برای تیرای در واقع شکار استفاده میشه، مثل لوگوی بنز میمونه که 3 تا در واقع زائده داره که این باعث میشه آسیب بیشتری به اون شکار وارد بشه. این تیرا در واقع سرتیر
ضخیم‌تر و بزرگتری دارن و اون باعث میشه که ساختار طراحیش یه جوری هستش که آسیب بیشتری به شکار وارد میکنه. و حالا اینی که میگن 3 شعبه تیر اینجوری بوده، ولی خب قطعا این تیری که الان شما توی تصویر میبینید که من حالا گذاشتم زیر کمون، این تیر قدرت و دقتش خیلی بالاتره، به خاطر اینکه تکنولوژی ساخته خیلی پیچیده‌ای داره نسبت به تیری که 1400 سال پیش ساخته شده و بدنش از جنس چوبه. قطعا اون دقت و قدرت پایینتری داره نسبت به این تیر. و بحث دیگه ای هم که هست اینه که فاصله ای که امام حسین تا لشکر دشمن قرار گرفته فکر میکنید چقدر بوده؟ یعنی اومده مثلا تو فاصله 10 متری وایساده گفته آقا به بچه من آب بدی؟ یا قطعا اگر شما تصور بکنید که خودتون جای امام حسین باشید و 30,000 نفر جلوتون باشه، قطعا توی فاصله حداقل 100 متری قرار میگیرید دیگه تا بتونید مثلا درخواستتون رو از اون لشکر دشمن بکنید، یا حالا هر چیزی، هر حرفی که میخواید بزنید یا هر چیزی که میخواید بگید. احتمالاً نمیتونه فاصله کمتر از 100 متر باشه و فاصله ای که الان من اینجا هستم تا اون انتهایی که میبینید اون فاصله 70 متره. و حالا تصور بکنید که الان امام حسین تو فاصله مثلا حالا میگیم 70 متری تا دشمن قرار گرفته و هرمله میخواد این تیر رو بزنه. فکر میکنید چند درصد احتمال این وجود داره که با توجه به سیستم ساخت اون تیر و کمانی که توی 1400 سال پیش بوده و اینکه اولین تیر شلیک بشه و به یه نقطه‌ای که تقریبا مثلا به قطر سکه مثلا کوچیک در نظر بگیرید، به قطر مثلا 2 سانت بخواد این اصابت بکنه و حالا شرایط جوی هم مثلا در نظر نمیگیریم، چون اگر باد بیاد تیر رو با خودش به سمت خودش میبره، یعنی اگر چپ به راست باد بیاد، شما اگر تیر اندازی بکنید تیر به سمت راست کشیده میشه. حالا حساب میکنید که اصلا اونجا هیچ بادی هم تو دشت کربلا نمی اومده و شرایط جوی همه چی عالی بوده و هرمله توی فاصله مثلا 70 متری با امام حسین قرار گرفته و توی اولین تیری که در واقع شلیک کرده به سمت هدف خودش، این تیر اصابت کرده با گلوی حضرت علی اصغر. به نظر من به عنوان یک متخصصی که توی این رشته عناوین خیلی مختلفی داشتم، قهرمانی جهان داشتم، رکورد جهان رو زدم و چندین سال توی این رشته تجربه داشتم و الان علمشو دارم، به نظر نمیاد که این موضوع اتفاق افتاده باشه. به خاطر اینکه حتی ماهایی که سالیان زیادی هستش که داریم تیراندازی میکنیم برای مسابقات، وقتی که میخوان شروع بکنن یه 3 در واقع راند به همون فرصت میدن که تیر قلق بگیریم که بعد به سمت سیبل شلیک بکنیم و امتیاز ثبت بشه. حالا تصور کنیم ماهایی که اینقدر تخصص داریم توی این رشته ورزشی و کار کردن با تیر و کمان، به ما تیر قلق داده میشه. حالا تصور بکنید که هرمله اومده تو اولین تیر دقیقاً توی فاصله 70 متر با اون تکنولوژی که 1400 سال پیش، حالا تکنولوژی که نمیشه گفت، عملاً یه ساختاری بوده که میساختن با چوب و حالا با هر چیزی که با هر متریالی که بوده و با اون میزان کم امکانات میاد تیراندازی میکنه و دقیق میخوره به هدف. به نظر من این میشه گفتش که تقریبا نزدیک به 0 که بخواد این اتفاق افتاده باشه و چیزی که هستش در نظرم بگیرید که رکوردهای جهانی توسط انسانها در طول سالهایی که میگذره همیشه پیشرفت میکنه. پس این نتیجه رو میتونیم بگیریم که انسانها در سر گذر زمان تواناییشون
رشد میکنه، همونطوری که مثلا رکورد 2 ارتقا پیدا میکنه، رکورد مثلا تیراندازی عددش 1 رقم 2 رقم میره بالاتر. پس این نشون میده که ما الان خیلی مهارت بیشتری داریم نسبت به انسان‌هایی که 1400 سال پیش با تیر و کمان کار میکردن، به خاطر اینکه تجهیزاتمون بروزتره و روی تکنیک خیلی بیشتر فکر شده و خیلی بیشتر کار شده و اون ایراداتش خیلی گرفته شده و قطعاً ما در حال حاضر تیراندازای با مهارت خیلی بالاتری هستیم نسبت به 1400 سال پیش. این موضوع رو هم باید در نظر گرفت. و بحث دیگه ای که هست اینه که خیلی خیلی باید دقت بکنیم به چیزایی که به ما گفته میشه و همیشه باید ذهن پرسشگر داشته باشیم و همیشه بپرسیم که چرا و چگونه یه اتفاقی که به ما میگن افتاده. و اصولاً مبلغین دین آدم‌های راستگویی نبودن توی طول تاریخ و به هر دلیلی سعی کردن که دروغ بگن و به اون هدفهایی که خواستن برسن. و مردم ما که مردم ایران متاسفانه مردم خیلی احساسی و عاطفی هستیم و نیاز داریم که عینک منطق رو بزنیم و خیلی عمیق‌تر چرایی و چگونگی مسائلی که به ما گفته شده از سالیان درازی که گذشته همیشه از خودمون، از اون شخصی که داره در مورد این موضوع صحبت میکنه ازش بپرسیم و ذهن پرسشگر داشته باشیم و اصطلاحاً critical thinking داشته باشیم و تفکر نقادانه رو همیشه توی ذهن خودمون پرورشش بدیم تا بتونیم زندگی بهتر، جامعه بهتر و شرایط بهتری رو توی این دنیا بسازیم. من براتون بهترینا رو آرزو میکنم. امیدوارم که جامعه ما جامعه آگاهی باشه. به عنوان یک کسی که در این زمینه تخصص داره و به نظر من این حق رو دارم که به عنوان متخصص در مورد این موضوع نظر بدم و صحبت بکنم، چون موضوعاتی که مربوط به مسائل دینی میشه خیلی مسائل حساسی هستند و آدما به خاطر یه سری دلایل شاید علاقه‌ای نداشته باشن به صحبت کردن در مورد این موضوعات، ولی من این جسارت رو به خودم دادم که در مورد این موضوع بسیار حساس صحبت بکنم، چون میدونم که ما توی جامعهمون درگیر یه سری از مسائل دینی هستیم. من نمیگم دین خوبه یا بده، اگر معتقدید و هیچ مسئله‌ای نیست، ولی میگم چرایی و چگونگی مسائل رو همیشه بهش باید دقت کرد و از خودمون باید بپرسیم. مخاطبین این ویدیو من دوست دارم بیشتر کسایی باشن که آدمای متعصبی هستن تا ایجاد یک سوال توی ذهنشون کرده باشم که آیا از یک نگاه دیگه، از یک دید دیگه‌ای هم میشه به این مسئله نگاه کرد و مورد بررسی و آسیب شناسی قرارش داد و یه جورایی به حقیقت پی برد. امیدوارم که مردم ما آگاه باشن و همیشه از خودشون بپرسن چرایی و چگونگی مسائل و خیلی زود باور نباشیم در مورد هر چیزی و امیدوارم که این ویدیو مفید باشه برای پیشبرد آگاهی توی جامعه. به من لطفاً توی انتشار این ویدیو کمک بکنید، چون هر شخصی که این ویدیو رو برای یک نفر دیگه بفرسته اساساً تأثیر خیلی زیادی روی آگاهی افراد جامعه گذاشته و
اگر لایک کنید، کامنت بذارید، نظرتون رو بگید و خیلی دوست دارم نظرتون رو خصوصا بدونم در مورد این موضوع و بدونم که شما در مورد این موضوع چی فکر میکنید و حرفایی که من امروز تو این ویدیو زدم آیا خیلی منطقی هست و با عقل جور در میاد یا فکر میکنید که اشتباه هستش. دوست دارم نظر شما رو بدونم. حتما کامنت بذارید. اگر کانال یوتیوبی منو سابسکرایب نکردید حتما این کار رو انجام بدید و از ویدیوهای من حمایت بکنید. میدونم که این ویدیو خیلی ارتباطی نداره با اون ساختاری که در واقع ویدیوهای من داره، چون من در زمینه افرادی که دارای محدودیت جسمی حرکتی هستن بیشتر ویدیو و محتوا تولید میکنم. اما همیشه به این فکر کردم که به عنوان یک عضوی از جامعه چی کار میتونم بکنم که سطح آگاهی حداقل کمی بیشتر بشه و به عنوان میگم یک متخصصی که توی این زمینه واقعا اطلاعات و آگاهی داره، وظیفه خودم دونستم که این ویدیو رو بسازم و ایجاد آگاهی بکنم. امیدوارم این ویدیو رو دوست داشته باشید و هر جوری که خودتون میدونید از این ویدیو با به اشتراک گذاری و لایک و کامنت حمایت بکنید. دوستتون دارم، به امید آگاهی هرچه بیشتر مردم ایران.